سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما خوش و سلامت باشید. امروز میخوام براتون یه غذای سنتی درست کنم، عدس پلو با کشمش و خرما. من اینجا عدس و برنج دارم که اینا رو 2 ساعت قبل از اینکه بخوام بپزم خوب شستم و با آب ولرم خیسش کردم. البته برنجم رو با نمک و عدس رو بدون نمک. حالا من آب عدسم رو خالی کردم و میریزم توی این قابلمه. این عدس چون خیس خورده خیلی سریع میپزه، شاید حدود 10 دقیقه، و 1 کاپم آب بهش اضافه میکنم، آب جوشیده، و میذارم بپزه. الان 5 دقیقه است که این عدس من داره میپزه و کاملا آماده شده. من الان میخوام برنجم رو آبکش بکنم. آب برنجم رو خالی کردم، میریزم توی این قابلمه، میذارم یه 3 دقیقه بجوشه. خیلی خب، الان 3 دقیقه است که من این برنجم داره میجوشه. فکر میکنم 1 دقیقه دیگه احتیاجه که این بپزه. حالا من کشش میکنم، یه کمی آب سرد روش میریزم که هم نمکش گرفته بشه و همین که از زیاد پخته شدن جلوگیری میکنه. اوکی. حالا من توی این قابلمم یه کمی آب روغن میریزم. این آب و البته کره آب شده. حالا من این عدس و برنج رو قاطی میکنم و میریزم توی قابلمم. خیلی خوب. حالا من با ته این قاشق چوبی چند تا سوراخ میکنم که بخار خوب بیاد بالا و غذای ما پخته بشه. حالا دمکنی میذارم روش. حدود 2-3 دقیقه که با حرارت زیاد پخته شد و بعد بهش آب روغن میدم و میذارم حدود نیم ساعت آماده میشه. من الان آب روغن این برنجم رو بهش میدم. من اینجا 2 نوع کشمش دارم و یه مقدار خرما که من خرماها رو هسته‌هاشو در آوردم و به جاش بادوم گذاشتم. اینا رو من تو کره یه چند ثانیه سرخش میکنم، کنار میذارم که بعداً ازش استفاده کنم. حالا من این خرماها و کشمش رو میریزم توی این تاوه، شاید حدود 1 دقیقه سرخ بشه و بعد اینو میذارم کنار که روی پلوم ازش استفاده بکنم. در همین حد کافیه. الان
دقیقا نیم ساعته که پلوی من پخته آماده است و من الان اینو سروش میکنم. اول یک کمی من میریزم توی این کاسه که توش زعفرون بریزم. زعفرون آب کرده دارم اینجا و من اینو برای روی پلوم ازش استفاده میکنم. اینم از عدس پلوی خوشگل و خوش عطر و خوشمزه ما. معمولا اینو با کوکوی سیب زمینی میخورن و اگر دوست داشته باشید با مرغ هم میخورن. موقعی که برنجتون رو دارید میکشید اگه دوست داشته باشید میتونید به مقدار خیلی کم دارچین لابلای برنجتون بپاچید. من واقعا طاقت ندارم، منتظرم که یک کمیشو تست بکنم. خیلی خوشمزه است. خیلی متشکرم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این غذای فوق‌العاده خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون حتما درست بکنید. به امید دیدار همه عزیزان تا برنامه آینده.